خانم ها و آقایان سلام عرض کنم. امیدوارم تو خوب باشه، انشالله که خوب و خوش و خرم و سلامت و تندرست هستید. من ارادتمند شما هستم، سرتاپ رضا از کجا؟ از میامی در ایالت فلوریدا. در خدمت شما خانم ها و آقایان بسیار عزیز و نازنین گرامی هستم. در فلوریدا هستم، از اونجا قراری که من به چند کشور آمریکای جنوبی سفر و نتیجه این سفر رو طی گزارش هایی که تهیه خواهم کرد به زودی در این برنامه گفت خودمانی خواهید دید. سه گذشته که به اروپا چندین بار سفر کردم از گزارش های دیدید و متوجه شدم واقعا مورد استقبال شما قرار گرفت. دوست داشتید بدون اغراق خدمتتون عرض کنم، متوجه شدم که این گزارش ها رو دوست داشت. بنابراین حالا این بار دیدم به اونور دنیا، حالا آمریکای شمالی رو و اکثر ایرانی ها دیدن، آمریکای مرکزی هم همچنین، آمریکای جنوبی رو دور دوراش رو کمتر دیدیم. حالا من میرم و با دست پر حتما برگردم. در همین فلوریدا که در خدمتتون هستم الان دو روزه، یک جوری که آدم احساس میکنه توی کشور اروپایی غیر انگلیسی زبانه. باورتون میشه؟ چون اینجا بیشتر کوبایی هست و شب که میشه در کنار ساحل رستوران هایی که کنار ساحل هستم مثل اروپا، اینا موزیک های بلند پخش میکنه. تمام موزیک ها کوباییه، موزیک های قشنگی هم دارن و واقعا آدم فکر کنه ای بابا یه لحظه دارم یادش میده کجاست، تو آمریکا سنوز. برحال حتما گزارش از این سفر براتون پخش خواهم کرد. اما در همین 24 ساعت گذشته، حالا ما از نظرت ذهنی چون موسیقی نمیدونم انگلیسی نیست و موسیقی آمریکای جنوبی و فلان اینا، مردمش هم به نظر میرسیم که خیلی هاشون کوبایی هستن، آدم طبیعتا ممکنه احساس کنید که دوی کشور دیگه غیر از آمریکا هست و خودش سر خودش در واقع کلا میذاره، کلا میره. اما در ایران اسرائیل دولت های این دو کشور به رهبری آمریکا، همین که من در سرزمینش نشستم، دارن کلا سر مردم ایران و اسرائیل میذارن، آخر دارن باشون بازی میکنن. اصلا یه خیلی شب بازی مقانه بچگانه، انقدر زبون، انقدر هست که آدم نمیتونه اینو تحمل کنه، نمیتونی نگه. همه چیز با نقشه، با که نقشه اینقدر چیپ به قول این امریکایی ها این ارزشه، اینقدر بچگانه است که باور کردن. اسرائیل میره سفارت ایران در سوریه رو میزن، در دمشق میزن، میگه که شش هفت از این نظامی های جمهوری اسلامی اونجا بودن و فلان. در که مثلا به نظر من قبل هم گفت خیلی راحت میتونست اینا رو بیرون ساختمون بگیره، دونم ترورشون کنم، کامونی که مثلا قاسم سلیمانی کرد، خیلی راحت تر بودی که بیان اینا بزنند و این طلب شنگر را بزنند. در بعد چه میخواستد توجه جهانی ها از ماجرای فاجعه غزه بیرون بیاد و جمهوری اسلامی هم اومد و با برنامه و با نقشه دیگر حالا 300 تا احباد و موشک و اینا پرتاب تایی که دو سه تاش نشون دادن که به این جای خورده و از قبلش هم با آمریکا هم به بریتانیا هم با کشورهای سرهایی که موشک ها می رفتن به همه اطلاع داده ما میخوایم کنان رو فلان ساعت بزنیم. حتی من که گفتم تو وقت خواب بودم خانم اومد گفتی که یه ساعت نیم دیگه موشک ها به اسرائیل میرسن. چه جوری که همه میدونن چه حمله ایه
در حال بعد از اون حمله که نظرها و افکار رومی هم مسئله قضیه دور شد از مسئله نتانیاهو که در لبه پرتگاه سقوط بود، یک دفعه دستی از غیب، دست معاون جانشین امام زمان حضرت آیت الله عظمی سید علی خامنه‌ای از غیب در اومد و نتانیاهو رو نجات داد. معجزه امام زمانه ببینید، از حرکات معاونش ببینید، این معاونت از شنگ های نتانیاهو رو نجات. خب حالا جمهوری اسلامی ببینید مردم ایران، ببینید ما چقدر قدرت داریم، چقدر میتونیم تلافی کنیم. زدیم اسرائیل، خودشو زدن الله و علم. چجوری زدن همه میدونن، با برنامه است. و بعد حالا اسرائیل آقای نتانیاهو کابینه جنگی تشکیل دادن، 4-5 روز بشین و بلند شو نمیدونم جلسه که ما تلافی میکنیم. و بعد میگم ما با امریکای اطلاع داریم میخوام حمله کنیم، اونم نمیدونم یه موشک گفتن زدن، یه ست پهباد. خلاصه ما که فیلمی از اینا ندیدیم، چیزای چراخه فیلمی که از مردم اصفهان گرفته بود که اصلا معلوم چونه چراغ زده میشون، نه چایی انفجار منفجر شد، نه نمیدونم شغله آتش بلند شد. خلاصه اینا کار خودشون رو کردن که آقا بردم اسرائیل ببینیم ما میتونیم جمهوری اسلامی رو بزنیم، دیدیم اون شک همون رفت اونجا. خلاصه سر بعد شما رو برن حسابی شیره میمالن و یه بازیچه قدرت های بزرگ معاون امام زمان عجل الله تعالی فرجه حضرت آیت الله عظمی سید علی خامنه ای داره با نماینده قوم حضرت موسی یعنی نتانیاهو با همدیگه دارن در دو ملت مسلمون و یهودی رو حساب شیره میمالن. چرا؟ چه منافع دنیای غرب افس بده در درش اول دنیای غرب و بعد یه و چین و غیره. بازیه که اول گفتم این شنیعیه، چندشاوره در این قرآن در این زمونه. این آدم های عقب مونده، من معذرت میخوام از نمیدونم رهبر قوم حضرت موسی و معذرت میخوام از معاونه امام زمان در تهران، من واقعا هم شو معذرت میخوام. بازی مخانه اینه دارم میکنم، یعنی اینقدر سطح پایین، اصلا آدم باورش نمیشه که معاونان این بزرگان مذهبی اینقدر بچگونه با ملت های خودشون ادا افکار دارد. این اتفاقی که افتاده و آدم واقعا حرص میکنه که این آقای خامنه‌ای و این آقای نتانیاهو و این آقای جو بایدن فکر میکنن تمام این چند میلیون نمیدونم نسکی 100 میلیون جمعیت ایرانی و یهودی هست همه ابله هم نمیفهمن و هر کاری دلشون بخواد میکنن، هر کاری دلشون بخواد میکنن واقعا. حالا مثلا در ایران این آقای خامنه‌ای دیگه واقعا هر کاری دلشون بخواد میکنن از اول میکرده، حالا که دیگه جنگ داخلی را انداخته، جنگ با خانوما، ملت را گرسنگی و فشار و دلار 70,000 تومانی و نم فلان دارن کمرشون گرد شده. آقا خامنه یادش میاد زنه باید حتما و حتما و حتما باید چادر رو سری ترشون کنن. حالا نمیدونی زن چون به زور داره چادر رو سری ترشون کنن، شکمش چی کار میخوای بکنی؟ تو فکر شکم رو خانمه باش که داره زخم میره از گرسنگی، تو چی کار داره به موش مرد حسابی و بزن و بکوب تو خیابونا؟ ویدیوهایی که داره میاد، تصاویری که داره میاد به طور وحشتناکی در جریانه و آقای خامنه‌ای که عقلش و فکرش این چیزای اساسی مملکت نمیرسه و نمیدونی چجوری اینو حل کنه، فقط افتاده به مسئله حل روسری و چادر اجباری و میخواد به هر ترتیبی شده این یکی رو حل کنه. این مملکت
شیون خانم‌ها رو که من میشتم تو این دنیای مجلس دیدی که میذارن یه دختری جوونی میگه آقا ما رفتیم کافی بخوریم یه شام پیتزا بخوریم چنین بلای سر من خوردن چنان کتک میزدن بردنم دادگاه فلان مثال که تو مملکت خودم اجازه ندارم آقا من نمیخوام چادر سرم کنم من نمیخوام روسری سرم کنم آقا به شما چه مربوطه برکار اینجا رو که نگاه میکنم دنیای غرب اینجا خب همش میامه بیچه واقعا نگاه میکنم بعضی خب حالا من هم یه آدمی هستم که یه ذره مثلا فکر کنید که روی این مسائل زیاد به اصطلاح خیلی غیرتی نیستم ولی یه چیزایی رو میپوشن که من نشستم دارم نگاه میکنم میگم ببین تو مملکت ما یه روسری نمیتونن سرشون کنن میگن آقا ما نمیخوام سرمون بکنیم اینجا چیزی دیگه وجود داره که بپوشوننده باور کنید چیزی وجود داره بپوشوننده نه که پیس چی میگن پلاژه یا نمیدونم ساحل لختیا باشه نه همه ساحل معمولی لوریداز دوتا نخ جلو عقبشون رو پوشونده دوتا نخ میگم این یه دنیاست اونم یه دنیا نه اینجوری خوبه نه اونجوری خوبه در واقع دنیای تضاد هاست بریم پیامه رو ببینیم آقای دیشبخان مه امروز با ما هستن و در مورد مسائل گفتگوی مفصلی با ایشون خواهیم با ما باشید Prestige Honor Excellence These are the attributes of the ideal attorney who is sought out by their peers and clients alike. The National Association of Distinguished Counsel has selected the top 1% of practicing professionals in the legal industry. Through the most extensive and rigorous research process available, candidates are nominated by their peers and identified by a team of trained researchers. Nominees' qualifications are scrutinized by a thorough review process. They are vetted by a panel of attorneys with podium status from independently neutral organizations. Finalists are selected by a judicial review board as exhibiting virtue in the practice of law. The result is an elite class of advocates. This attorney has earned designation as the top 1%. رستوران و سوپر یگانه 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 محلی در سن حوزه که صبحانه، املت و هر روز حلیم و کله پاچه با نان سنگک داغ سرو می کند و هم ساندویچ های سرد و گرم در کنار شیرینی های ایرانی با قهوه و کاپچینو ضمناً کلیه مواد غذایی آشپزخانه کدبانوی ایرانی فراهم شده است نشانی 3275 استیونز کریک بولوار تلفن 408-666-1229 نشانه موفقیت پایداری است و نگین با نیم قرن سابقه قدیمی ترین رستوران ایرانی سن‌حوزه منتخب شما به عنوان ارائه کننده خوشمزه ترین کباب ها و خورشت ها با گوشت ذبح حلال و شنبه شب ها به همراه موزیک زنده و دی جی تلفن 408-866-6400 صدف یکی دیگر از بهترین های خود را به شما معرفی می کند صدف ثینز یا نان های ترد و نازک صدف در سنو، سسامی سید، آلمند و فلکس سید بدون شکر و بدون پرزرواتیو خوشمزه، مغذی و سالم حتما امتحان کنید صدف ثینز یا نان های ترد و نازک صدف برای تمام اوقات بله، انتخاب صدف انتخاب بهترین هاست دایموند، پرستیج و زیبایی همه در مجموعه جواهرات دیوا آف لاهایا کلکسیون استثنایی برای عروس خانم ها و شاهدامادها خرید طلا، تعمیر جواهرات، قیمت گذاری نمایشی از بهترین ساعت های مشهور جهان آدرس 3911 استیونز کریک بولوارد، سانتا کلارا تلفن تماس 408-241-3755
گل فروشی و هدیه سرای هارمونی. گل‌های زیبا با چیدمان حرفه‌ای ویژه مناسبت‌های گوناگون. تلفن 408-229-3113. آدرس ساراتوگا روبروی قنادی بی بی جنب استارباکس در شهر سن‌هوزه. هارمونی. سوپرمارکت کوپرتینو و رستوران پرژن کباب در خدمت هموطنان عزیز، ارائه انواع مواد غذایی، میوه و سبزیجات تازه، کباب داغ و انواع غذاهای خوشمزه اصیل ایرانی. بهترین کباب از ما، امتحان از شما. کیترینگ مهمانی ها و مجالس شما پذیرفته می شود. تلفن 408-257-1900. آدرس 7335 بالینجر رود در شهر کوپرتینو، شمال کالیفرنیا. انور بازار اینک با مدیریت جدید ایرانی در خدمت شماست. انواع گوشت و مرغ حلال، میوه و سبزیجات تازه، لبنیات و انواع سوسیس و کالباس، خشکبار و تنقلات ایرانی و افغانی، برنج و چای در برندهای متنوع، نان بربری تازه 7 روز هفته، کباب داغ جمعه، شنبه و یک شنبه ها از ساعت 11 صبح. آدرس 2626 یونیون اونیو در شهر سن‌هوزه. تلفن 408-559-6175. مجدد برمیگردم به خانه‌های پر از عشق و محبت و صفا و پاکی و یکتنگی شما خانم و آقای ایرانی، هموطن بسیار بسیار عزیز گرامی. از فلوریدا، از میامی با شما صحبت می‌کنم و بالاخره سرصداها خوابید. یه روزی آقای خامنه‌ای و بقیه آخوندها و آخوندهای سردار و سردارای آخوند فریاد می‌زدن که ما می‌زنیم و معلوم شد که توی ماجرایی که دقیقاً اسرائیل یکی از ایالت‌های آمریکا داره که شاید 51 باشه و یا شاید مثلا 53 هم این دو تا ایالت دیگه هم مثلا وابسته بدونیم جز 50 ایالت نیاد اسرائیل نمیشه گفتش جز طبیعی همون 3 تا ایالت یا شبیه همون 50 تا و خیلی شدیدتر از 50 تا آمریکا حواس جمع. بنابراین وقتی جمهوری اسلامی گفت میزنم و این ایالت آمریکا یعنی اسرائیل سر خود رفت سفارت زد، آقای بایدن اجازه داد با آقای خامنه‌ای که بنداز حالا چند تا موشک هم بنداز، 50 تا بفرست، 300 تا بفرست، اجازه بهش داد. چون قبلا آقای خامنه‌ای با آقای بایدن اطلاع داده بود دیگه، به تمام کشورهای ناتو خبر داده بود که ما داریم موشک میدیم. مثل همون جریان اوکراین که موشک زدن به پایگاه آمریکا تو عراق، اول به همش مطمئن قائم شد تو مخفیگاه‌ها و توی سنگرها، چون ما موشک زدن دید که اون از دماغ یه نفر هم نهید. حالا این هم اینجوری بود، آقای بایدن گفت آقا بزنید بخش شما آبروتون رفته، شما بگید ما هم زدیم دیگه، ما هم چی نمیگیم، میگیم آره اینا زدن. بعد که زدن خب اون آقای نتانیاهو هم همین حس داره، حس جهان سومی که ازدادی منم میزنم. بالاخره آقای بایدن گفت حالا تو هم بزن. اینا مثل فرماندارن، مثل استاندارن، این آقای تو این دنیای بزرگ آقای خامنه یا آقای نتانیاهو، اینا کاری نیستن، اون بالای کسای دیگه هستن. کمون که میبینیم دیگه، حتی آقای نتانیاهو هم میخواد بزنه قبلش به امریکایی میگه و اونم بهش میگه مثلا فلانجا رو بزن، بیشتر یه دونه هم نباید بزن. و خلاصه این داستان نشون داد که چقدر رهبران این کشورها در واقع عروسک‌های پوچی رهبران بزرگ از جمله در رأس اونا می‌بود. حالا آقای بیشن مهر خب یه چهره ملی هستند و عضو چهره ملی که از چهره‌های ملی که الان وجود داره، مثل 5-6 تا چهره ملی وجود داره، به هر حال ایشون
عضو یا رئیس روابط عمومی یک از شاخه‌های جبهه ملی است، ببینیم که ایشون که ملی فکر میکنن در مورد این مسائل چه نظریه‌ای دارن. آقای بیژن خانم درود بر جناب علی قرب. درود فراوان خدمت شما آقای شهرتی عزیز و بینندگان خوب تلویزیون پارس. سوالم رو تکرار کنم، خواستم بپرسم از جناب علی این شعبده بازی که تو این 10-15 روز ما شاهده شدیم، 7-8 روز در واقع شاهدشون از در واقع از شلیک به سفارت جمهوری اسلامی در دمشق تا الان که تقریبا هفته میگذره و موشکباران جمهوری اسلامی به تلافی اون به خاک اسرائیل، نظرتون چیه؟ واقعا این چی میگن شاخشونی کشی بود، نشون دادن قدرت بود، یا همونطور که من استنباطم اینه که اینا عروسک های خیمه شبازی بودن که نخواستیم تصمیم داد آقای بایدن گفت حالا از این ور برو، اون یکی گفت حالا از این ور برو. نظرتون چیه قربان؟ آقای دلدار، این آقای خامنه ای آبروی هرچی جنگ و جنگجوه واقعا برد، چون با این حمله ای که به اسرائیل کرد این نه توجیه سیاسی داره نه توجیه نظامی داره. توجیه نظامی نداره برای که از اصل غافلگیری که مهمترین اصل در جنگ هست اصلا استفاده نکردن، نه تنها استفاده نکردن بلکه به تمام دنیا اعلام کردن که در چه ساعتی در چه روزی و با چه وسیلهی حمله میکنن. یعنی بهشون گفته بودن که آقا ما اول موج اول پهپاداست که 9 ساعت طول میکشه اونجا برسه، موج دوم موشکای کروز، موج سوم هم موشکای زمین به زمینه، و این رو از چند روز قبل اعلام کردن به دنیا. یعنی آقای بایدن سفر آخر هفتهشو لغو کرد اون در کاخ سفید که ببینه این حمله چی میشه. تمام نیروی هوایی فرانسه، انگلیس و آمریکا آماده باش داشتن. میدونید که فرانسه در اردن یه پایگاه نظامی داره که پایگاه پرنس حسن هست و اونجا 6 تا هواپیمای میراش همیشه بوده، اما چون میدونستن حمله کیه از فرانسه درخواست هواپیمای بیشتری رو کرده بودن که این موشکا رو رهگیری کنه. خود نیروی هوایی اردن هم کمک کرد، پایگاه‌های نظامی انگلیس در عمان و قبرس اکتیو شدن، لشکر ناوگان پنجم آمریکا در بحرین آماده شد. خلاصه همه به کمک اسرائیل اومدن چون میدونستن دقیقاً چه موشکی چه پهپادی در چه ساعتی میاد و این حمله رو تونستن خنثی کنن. بنابراین این اصلا توجیه نظامی نداره، یعنی اون اصل غافلگیری که ایران خودش یکی از قربانیان این اصل غافلگیریه. در سال 1980 عراق با یک حمله غافلگیرانه به تمام فرودگاه‌های ایران حمله کرد و تونست که نیروی هوایی ایران رو زمینگیر کنه، و اصلا اسرائیلی‌ها خودشون مبتکر این اصل غافلگیری هستن. در جنگ 1967 اسرائیل با حمله به تمام فرودگاه‌های کشورهای عربی اونا رو زمینگیر کرد و تونست ظرف 7 روز 4-5 کشور عربی رو شکست بده. برای این اصلا توجیه نظامی نداره، توجیه سیاسی هم نداره، برای اینکه وقتی که نتانیاهو با اون همه جنایتی که در غزه کرد و مورد خشم و انزجار تمام جهان بود، یعنی حتی دوستای خودش در شورای امنیت انگلیس، فرانسه و آمریکا میخواستن که نتانیاهو حمله و کشتار در غزه رو متوقف کنه و زیر فشار زیادی بود برای جنایاتی که رژیم اسرائیل مرتکب شده بود، اما با این حمله جمهوری اسلامی اصلا نتانیاهو و رژیم اسرائیل تطهیر شدن و اصلا دیگه هیچکی راجع به غزه و جنایاتی که اونجا مرتکب شده، 2 میلیون آواره، 15,000 کودک کشته شده، 30,000 نفر غیر نظامی کشته شده، اصلا کسی دیگه راجع به اون صحبت نمی‌کنه. یعنی واقعا این یک پاس گلی بود از طرف جمهوری اسلامی به نتانیاهو و اسرائیل. البته این اولیش نبود، بعد از حمله‌ای که به کنسولگری ایران در دمشق صورت گرفت، اینها آمدن و گفتن که بله، این آقای سردار زاهدی کسی که طراح اون عملیات 7 اکتبر بوده که تروریست ها حمله کردن و بعد افراد بیگناه رو در اسرائیل کشتن، و اینجوری توجیه شد. یعنی
اون حمله‌ای که اسرائیل کرد به مقر دیپلماتیک جمهوری اسلامی که بی سابقه بود، و یعنی بی سابقه نیست، کم سابقه بود کاملا توجیه شد، برای اینکه در اونجا داشتن نقشه‌هایی می‌کشیدن که آسیب بزنن به اسرائیل، و اونم خب دفاع کرد از خودش و اونها رو از بین برد. بنابراین هر کاری که جمهوری اسلامی کرده در جهت تطهیر اسرائیل و پاک کردن چهره خشنیه که اونها در این 6-7 ماهه به جا گذاشتن با این کشتاری که در غزه کرد. با تو موافقم. قبلا خدمت بینندگان عرض کردم این آقای نتانیاهو لب پرکان سقوط بود. هنوز هم هست آقای دلبر، همین الانش هم هست، یعنی این فقط کمک میکنه که این فقط کمک میکنه که یه چند سباهی بیشتر باشه، ولی نتانیاهو بعد از این جریان غزه قطعا راهی زندان خواهد شد، چون فسادی که ایشون مرتکب شده و دادگاهایی که داره خیلی بعیده که نره زندان. ولی خب به هر حال با این کاری که ببینید جمهوری اسلامی و اسرائیل جفتشون دروی یه سکن که مرگ رو ارزان میخرن، یه نه به اهمیتی برای جان انسانها دارن، نه چیزی براشون مهمه، نه کرامات انسانی براشون ارزش داره. خب جمهوری اسلامی و اسرائیل تقریبا در یک خط موازی دارن حرکت میکنن، حالا جفتشون هم حکومت‌های ایدئولوژیکن، یکیش مسلمانه یکیش یهودیه، خب اختلافشون سر اینه، ولی ماهیتاً و عملکردشون کاملا منطبق هم دیگه است. بله بله، متاسفانه این جریانی که تا الان که من دارم خدمتتون صحبت میکنم در آمریکا بی سابقه بوده. من قبل از که بیام یه چند تا باید از این چی میگن اسمش بیلبوردا دیدم خیلی بزرگ کنار هایوه ها که نوشته بود که هر 10 دقیقه یک کودک فلسطینی در غزه با پول مالیات ما کشته میشه، مگر ما قاتل هستیم که پول بدیم بچه ها کشته بشه؟ هر 10 دقیقه نوشته بود. و قبلا هم که نوشته بودن هر روز 3 تا اتوبوس مدرسه بچه کشته میشه با پول تکس ما. یعنی من چنین چیزی رو در افکار عمومی مردم آمریکا در طول 46 سال باشه ندیدم، اصلا و ابدا. این همه ضد سیاست‌های دولت اسرائیل. خب این اثرش خیلی بد بود، خیلی خیلی ناجور داشت پیش می‌رفت، و این حمله جمهوری اسلامی، کارای شعبده بازی جمهوری اسلامی با همکاری آقای نتانیاهو کاری کرد که در واقع خون این بچه ها داره لگدمال میشه، و این میدونم وجدان بشریت کجاست، الله اعلم. اضافه میشه آقای بیژن خانمه، از شما این سوال بکنم که آیا به نظر شما این بزن بزن و به کوب به کوب کذایی و نمایشی اسرائیل و ایران چجوری تموم میشه؟ به نظر شما تموم شد؟ بله، من فکر می‌کنم تموم شده، برای که نه اسرائیل راغب به جنگ هست نه جمهوری اسلامی، و ولی خب دوست دارن که برای هم یه شاخوشونه بکشن و اون جنگ سایه رو برای یه مدت خیلی کوتاهی تبدیل به جنگ واقعی بکنن. اما حقیقتش اینه که اسرائیل دریافت که حالا قدرت موشکی جمهوری اسلامی اونقدر هم که فکر کردن فشل نیست، و بالاخره تونسته که به خاک اسرائیل برسه. جمهوری اسلامی هم خب میدونه، ولی خب اون چیزی که نگرانی هست آقای دلدار، امیدوارم که این خاتمه پیدا کنه و دیگه یعنی به همین جا تموم شه، چون که ببینید رژیم اسرائیل ثابت کرده که هیچ ارزشی برای جان انسان‌ها قائل نیست، و مثل جمهوری اسلامی که میگه حفظ نظام اوجب واجبات است، حفظ اسرائیل هم اوجت واجباته. و اگر یه زمانی اسرائیل کم بیاره در مقابل جمهوری اسلامی، شک نکنید که این کشور پتانسیال این رو داره که از سلاح اتمی استفاده بکنه، و این نگرانی واقعا اینجا هست. یعنی من واقعا امیدوارم که این تموم بشه، برای اینکه شک نکنید شما با اون کسانی که فعلا در اسرائیل حاکم هستن، اگر اینها ببینن که
در فشار قرار گرفتن و کم آوردن و ممکنه که ببازن، قطعا از سلاح اتمی استفاده میکنن و جهان هم در مقابل اون ساکته، برای که جهان در مقابل این همه جنایتی که اسرائیل کرده تا الان واکنشی نشون نداده. ببین جمهوری اسلامی یا روسیه یا هر کشوری یک کاری بکنه زود 10 تا تحریم میذارن، ولی این اسرائیل رو نه تنها تحریم نگذاشتن، حتی از ارسال سلاح و مهمات هم بهش خودداری نکردن و هنوز دارن با سلاح و با مهمات خوب اینا که دارن کشته میشن. با چه سلاحی کشته میشن؟ اسرائیل که توان این ساختن این همه سلاح و مهمات رو نداره، قطعا داره از آمریکا و از اروپا داره میگیره. و اگر خدای نکرده یه همچی اتفاقی بیفته، یه حمله اتمی صورت بگیره، اونها با ارتباطاتی که دارن، با مناسباتی که دارن، میتونن این رو توجیه بکنن. و الان دیگه ببینید این دیگه جنگ جمهوری اسلامی و اسرائیل نیست. اونجا نشون دادن که جمهوری اسلامی با ناتو طرفه، یعنی نیروی هوایی آمریکا و انگلیس و فرانسه به اضافه اردن و اون کشورهای منطقه همه به کمک اسرائیل اومدن و جمهوری اسلامی دفاع کردن. جمهوری اسلامی هم متحدینش هشتون شعبیه و اون لنگ پوشان یمن و نمیدونم این گروه های تروریستی که حزب الله و نمیدونم اینا دیگه، بله اینا هستن که واقعا یعنی عددی نیستن در مقابل ناتو. یعنی اگر جمهوری اسلامی بخواد با ناتو طرف شه، خب قطعا جنگ رو میبازه و الان هم نشون دادن که کشورهای غربی و کشورهای عضو ناتو پشت و تمام قد دنبال اسرائیل هستن. بنابراین این رو هم باید در نظر داشته باشیم. خیلی خب پیام‌ها رو ببینیم و برمیگردیم که نگاه کنیم ببینیم که اصلا اگه ناتو، اصلا آمریکا پشت سر اسرائیل نباشه، اتفاق که الان افتاد، اصلا نمیدونم بریتانیا هم نباشه، فرانسه هم نباشه کاری که الان کردن، حتی اردن هم نباشه، آیا تنهایی اسرائیل اگر باشه جمهوری اسلامی از پسش برمیان؟ این در واقع عدد و رقم نشون میده ها. بذارید به عدد و رقم برسیم، بسی که آقای بیژن‌خان متکشوندنش، ببینیم واقعا توان نظامی جمهوری اسلامی در آن اندازه هست که اصلا بتونه اسرائیل تنها رو شکست بده یا نه. پیام رو میبینیم و بعد Insurance companies and big business have attorneys working on their side. You should have an attorney on your side too. We have successfully prevailed against big business and every major insurance carrier. We know what it takes to win. We have cutting-edge legal research software providing us with immediate access to the most recent changes in the law which could affect your case. We're a modern paperless law firm. Our top-of-the-line case management system allows us to flawlessly manage your case from inception to conclusion. Our phone lines are available 24/7. All emergency inquiries are handled right away. Our clients have access to texting, email, and phone call to our entire staff. We believe in justice. We believe in advocacy. We believe in competent attorney representation at no cost to you. Whether your injuries are minor or catastrophic, or you've suffered the loss of a loved one, we're here for you because your injury is our fight. بازار مدیترانه از کایلی بولوارد روبروی قنادی بیژن به شماره 4360 استرنس کریک بولوارد روبروی هاندای استرنس کریک جنب ران تیبل پیزا نقل مکان کرد. بازار مدیترانه مثل همیشه با بهترین مواد غذایی و تازه ترین میوه‌جات و سبزیجات در خدمت شماست. در بازار مدیترانه نداریم نداریم. رسیدی رستوران ما در کنار سوپرمارکت با بهترین غذاها آماده پذیرایی از شما خواهد شد. رستوران و سوپر یگانه،
یگانه یگانه محلی در سنحوزه که صبحانه، املت و هر روز حلیم و کله پاچه با نان سنگک داغ سرو می‌کند و هم ساندویچ های سرد و گرم در کنار شیرینی های ایرانی با قهوه و کاپوچینو. ضمناً کلیه مواد غذایی آشپزخانه کدبانوی ایرانی فراهم شده است. نشانی 3275 استیونز کریک بولوار، تلفن 408-666-1229. دکتر جمشید ایرانی، وکیل رسمی دادگاه‌های فدرال و ایالت نیویورک، انجام کلیه امور مهاجرت از جمله گرفتن گرین کارت از طریق ازدواج، فامیلی، پناهندگی و جلوگیری از اخراج، اخذ ویزا از طریق کار و سرمایه گذاری، انتقال قانونی پول بر اساس قوانین اوپک، تنظیم قراردادها و ثبت شرکت‌های تجاری و بازرگانی. با دفتر دکتر جمشید ایرانی با تلفن 212-683-7700 تماس بگیرید. با ادویه جوجه کباب صدف، تهیه یک جوجه کباب لذیذ و آبدار خیلی ساده است. گوشت جوجه رو بعد از شستن به اندازه‌های مناسب می‌بریم. کمی روغن اضافه می‌کنیم و ادویه جوجه کباب صدف رو روی اون می‌پاشیم. و بعد همراه با سبزیجات دلخواهمون به سیخ می‌کشیم. خب، آتیش هم که آماده است. حالا جوجه‌ها رو کباب می‌کنیم و کمی بعد با لذت نوش جان میکنیم. بله، انتخاب صدف انتخاب بهترین هاست. شهرت و موفقیت بختیاری آتو گروپ نتیجه عرضه بهترین اتومبیل ها و قیمت های استثنایی و سرویس کم نظیر مدیران و چند صد کارمند و فروشندگان ایرانی. بختیاری آتو گروپ در شمال و جنوب کالیفرنیا. سوبارو آتبک در استیونز کریک سوبارو، سن هوزه و پوینتل هیل. اتومبیل نیسان آلتیما در استیونز کریک نیسان، سن هوزه. اتومبیل اینفینیتی در استیونز کریک اینفینیتی سن هوزه. هاندا آکورد در هاندا آف هالیوود. اتومبیل فورد فور ویل درایو در هانتینگتون بیچ فورد. برای تهیه بهترین اتومبیل ها هاندا، نیسان، فورد، اینفینیتی و سوبارو از شعبه ها و نمایندگی های ما دیدن فرمایید. نشانه موفقیت پایداری است و نگین با نیم قرن سابقه قدیمی ترین رستوران ایرانی سن هوزه منتخب شما به عنوان ارائه کننده خوشمزه ترین کباب ها و خورشت ها با گوشت ذبح حلال و شنبه شب ها به همراه موزیک زنده و دی جی. تلفن 408-866-6400. قرار بر اینه که در واقع جناب آقای بیژن مهر با مسئله که مطرح کردن در مورد مسئله نظامی خدمتتون عرض کنم که حتی اگر هیچ کدوم از این کشورهایی که آقای مهر اشارهشون کردن و اکثر قریب اعتبارشون عضو ناتو هستن غیر از اردن نبودندم، در یک جنگ کلاسیک 100% اسرائیل جمهوری اسلامی شکست در نظر سه مخصن به اصطلاح ظرفیت هوایی جنگ هوایی، چون که بیش بچه من الوجود نیروی هوایی جمهوری اسلامی و دفاع هوایی جمهوری اسلامی قابل مقایسه با نیروی هوایی اسرائیل و دفاع هوایی اسرائیل نیست. حالا بگذاریم که اگه قضیه جدی بشه، خب تمام نشون دادن دیگه، تمام کشورهای غربی، کشور بزرگ غربی که خود ناتو هستن میان به کمک اسرائیل، تمام اومدن هیچ کی نتونست نطق بکشه، اصلا نمیذارن نطق بکشه کسی. تو سازمان ملل متحد نگاه کنید، دبیر کل سازمان ملل متحد جیغ میزنه، فریاد میزنه، سرشو به در دیوار میزنه. نمیدونم دیروز مخصوصا
تمام کشورهای عضو شورای امنیت متفق قول میخواستن که فلسطین عضو کامل سازمان ملل متحد، کشور عضو کامل سازمان ملل متحد بشه. آخه آمریکا نذاشت، وتو خب نمیذارن. یعنی همونطور که آقای میفرمودن اینجا هر چیزی که در این دنیای امروز، هر چیزی که خلاف قاطعه و میل و ظرفیت حقوقی و نمیدونم مالکیت اسرائیل باشه، تقریبا دنیا باش مخالفت. تقریبا که 100% آمریکا به عنوان یک اسرائیل جزی از نمیدونم منافع سرزمین خودش جلوش میگیره. پس بنابراین این در واقع ارکشی جمهوری اسلامی با اشاره‌ای که باز آقای مهر کردن که اگر روز روزگاری اسرائیل این خطر احساس کنه که ممکنه که شکست بخوره، خب از سلاح اتمی استفاده میکنه. شاید اگه اشتباه نکنم 15 سال 20 سال پیش منابع تقریبا موثق و قابل اطمینان اعلام کردن که بیش از 280 کلاهک اتمی اسرائیل داره. حالا خدا میدونی که این مال 15 سال 20 سال پیش بوده، اون شاید الان 500 تا 1000 داد. اینی که این داستانی که آقای خامنه‌ای میفرمایند که نمیدونم 10 سال پیش گفتم 25 سال دیگه اسرائیل نابود میشه، یعنی 15 سال دیگه نابود بشه، اینا در واقع خالی بندیه. سر کنیم امروز نباید بشه حساب کرد. نظر شما چیه جناب آقای؟ گرچه نظرتون تقریبا سریع فرمودید، ولی که نگاه میکنیم که در هر زمینه ای که مثلا هم مجموعه ملل متحد که به اسم سازمان ملل متحد شناخته شده متفق قول و همه مخالف سیاست آقای نتانیاهو هستن، باز کسی کاری از پیش نمیتونه ببره. بله ببینید آقای دلار، اگه واقعا توان نظامی ایران و اسرائیل رو بخواید مقایسه کنید، خب کم میاره جمهوری اسلامی، 100% کم میاره، برای که دفاع پدافند هوایی اسرائیل موشکای پیتریت که خب خیلی خوب عمل کرد، ولی اون چیزی که ایران برای پدافند آسمان خودش داره موشکای S-300 و S-400 روسیه است که اونها در مقابل حملات اسرائیل در سوریه اصلا عمل نمی کنن. حالا نمیدونم یا سیستم راداریشون رو جمع می کنن یا اطلاعاتی دارن که میتونن اونها رو از کار بیاندازن، ولی خب نشون داده دیگه اسرائیل یه چیزی حدود 2000 حمله هوایی به سوریه کرده و حتی یه هواپیماش هم از دست نداده و تقریبا تمام حملاتش موفقیت آمیز بوده و موشکای S-300 و S-400 عمل نمی کنن در سوریه. خب به همین دلیل هم احتمالا در ایران هم عمل نخواهند کرد، حالا یا جنگ الکترونیک اسرائیلی ها واردن یا به هر دلیلی، خب این قابل مقایسه نیست. بنابراین اگر جمهوری اسلامی 300 تا موشک زد و فقط 9 تاش خورد اونجا، اینجوری که اینا میگن، به خاطر کمکی بود که نیروهای ناتو و کشورهای منطقه کردن. حالا اگه اونا کمک نمی کردن احتمالا مثلا 20 تاش میخورد. ولی کن اگر اسرائیل حمله کنه با این پدافندی که جمهوری اسلامی داره، اگه 300 تا موشک بزنه قطعا 190 تاش 200 تاش میخوره، بنابراین اصلا قابل مقایسه نیست. ولی خب به حال اسرائیل همونجور که شما فرمودید حمایت جهانی رو داره، داره خیلی باهوش عمل میکنه، روابط خودش رو با دنیا خیلی گسترده کرده برعکس جمهوری اسلامی. ببینید جمهوری اسلامی متحدانش همین گروه های تروریستی هستند که اینا کشور نیستن، مثلا حزب الله که در سازمان ملل سکویی نداره، صندلی نداره، یا حشد الشعبی یا حوثی های یمن، اینا رو اصلا کسی به عنوان یک جریان سیاسی معتبر حتی نمیشناسن، با اونا رو به عنوان سازمان های تروریستی و پراکسی های جمهوری اسلامی میشناسنشون. برای هیچ متحدی نداره. روسیه و چین هم ببینید، چین جمهوری اسلامی رو محکوم کرد، اون 7 کشور صنعتی جهان که حمله جمهوری اسلامی رو
محکوم کردن به اسرائیل، خب چین هم جزوش بود دیگه، البته روسیه رو فعلا انداختنش کنار، اما روسیه هم نشون داده که منافع خودش رو هیچ وقت مورد مصالحه و سازش در برای جمهوری اسلامی قرار نمیده. یعنی آنچه که روسیه تا حالا در مقابل جمهوری اسلامی انجام داده یک کشوری بوده که یه حالت نیمه مستعمره رو داره اداره میکنه. خب جمهوری اسلامی هم تا اونجایی که تونسته تخم مرغش گشته در سبد روسیه و جوابم نداده. یعنی ببینید شما هیچ کشوری رو در دنیا نمیبینید که یک مذاکرات حساس و خیلی سنگینی مثل برجام رو نماینده روسیه رو بفرسته به عنوان مذاکره کننده. یعنی روسیه، آقای اولیانوف از روسیه نماینده جمهوری اسلامی بود در برجام، یعنی خود جمهوری اسلامی نمیرفت اونجا از منافع خودش دفاع کنه، اولیانوف رو فرستاده بودن. خب این نشون میده که اینها به عنوان یک نیمه مستعمره دارن عمل میکنن. و شواهد زیادی هم هست، مثلا سرمایه گذاری هایی که نشده در صنعت نفت و گاز به خاطر اینکه روسیه رقیب تجاری ایرانه و این اجازه رو نمیده. ببینید ایران دومین کشور جهان از نظر ذخایر گازی، اما صدور گازش در جهان به اندازه صفره، یعنی اصلا حساب نمیاد به عنوان صادر کننده گاز در جهان. بنابراین اینا همش به خاطر روسیه است و روسیه هم تا اونجایی که بتونه از ایران استفاده سیاسی، اقتصادی، حتی نظامی میکنه، اما هیچ باجی به ایران نمیده و هیچ دفاعی هم نمیکنه. بنابراین اگر به اون نقطه ما برسیم، قطعا جمهوری اسلامی در حالت ضعف قرار داره و این ضعفش منجر به تبعات بسیار بدی برای کشور خواهد شد. یعنی اگر این سیستم که الان از هر جهت که شما فکرشو بکنید فرو پاشیده، از نظر سیاسی فرو پاشیده، حتی خود جناح‌های جمهوری اسلامی رغبتی به شرکت در انتخابات این نظام هم ندارن، از نظر اقتصادی فرو پاشیده، از نظر اخلاقی فرو پاشیده، از نظر اقلیمی فرو پاشیده، 90% آب کشور رو اینا از بین بردن. بنابراین این کشور فرو پاشیده است، منتها کسی نیست که بیاد جمعش بکنه. تنها جایی که جمهوری اسلامی فرو نپاشیده بعد امنیتی و نظامیشه، که اونم با این کاری که داره میکنه به شدت خدش پذیر و آسیب پذیر. آره، این حقیقتش اینه که جمهوری اسلامی تنها چیزیش هم تو فرمودید نیروهای سرکوبش مونده، یعنی اونا رو خوب حفظ کرده، اونا هم اگه با یه طوفان درست حسابی روبرو بشن همه اینا میپاشن اصلا. خب اونا مگه بپاشه یعنی کشور کاملا میپاشه آقای دلدار، برای که همین بوده نظامی و امنیتیش به اصطلاح ضامن یک پارچگی کشور، ضامن یک آرامش نسبیه. البته این آرامش نسبی رو خود جمهوری اسلامی با فشاری که روی زنان میاره، یعنی تو این مرحله که بسیار بسیار خطرناکه، داره شروع کرده به ناراضی کردن شهروندان ایران و موفق هم شده، یعنی با این حجاب اجباری داره ملت رو ناراضی میکنه که حتی هیچ حمایت ضمنی هم ازش نکنه. دقیقا همینه، همینه میخواستم بگم که الان در واقع یه جنگ داخلی رو خود جمهوری اسلامی راه انداخته و به نظر میرسه که الان اون جای مقاومتی جلوشه، خب یه سری خانمای بی دفاع و بی سلاح و بی پشتیبان هستن، ولی غافل از این که اگر این انسجام بگیره و جلوی نیروهای سرکوبگر بیستن، این آخریش هم داغون. خیلی لبه اینا مثل آقای نتانیاهو که خودش لبه پرکا بود، اینا همین نیروهای سرکوبگر و کتکزنش و نمدباد چختیش و بسیدیاش و اینا با کوچکترین توفانی آنچنان به هم میریزن. شاهدشو داریم آقای مهر، شاهدشو داریم. اصلا تو همین جنگ جهانی دوم که روسا حمله کردن به ایران، 4 هواپیما اومد بالای شهرهای شمال ایران، تبریز، همه در رفتن نظامی، همه فرار کردن و اینا چون عادت کردن با نیروهای ضعیف خوب مبارزه کنن، بلد شدن که کسی که اسلحه نداره بزنند کتکش بزنند، شیشتایی بریزن سریع خانم بکوبندش. ولی که اگر اون شیشتایی در مقابل مثلا دارم مثال دارم میدم 10 مرد قوی قرار بگیرن، همه دوباره سوراخ موش میگردن و این اتفاق آهد افتاد آقای
ایشان مهر عزیز و نازنین. و من به نظرم این آقای خامنه‌ای که اشتباه تمام مملکت رو 45 6 سال واشه به نابودی بود، تقریبا یکی از بعد از ناصرالدین شاه فکر می‌کنم آقای خامنه‌ای تنها کسی باشه که اینقدر حکومت کرده، پادشاهی کرده و سلطنت کرده و ولی فقیه ملت ما بوده، ارباب ملت ما بودن. و باور کنید در مقایسه با ناصرالدین شاه، خدماتی که ناصرالدین شاه کرد در واقع آقای خامنه‌ای به گرد پای ناصرالدین شاه هم نمی‌رسه با این کارهایی که سیاست‌های ناجوری که در قبال دنیا کرد و مملکت ما رو تنها گذاشت، که الان همینی که می‌فرمایید حمله بکنه جمهوری اسلامی به اسرائیل، یه دونه کشور عربی نیست که حمایت کنه، یه دونه کشور عربی نبوده که آقا نمیدونم هل هل را بندازن، نمیدونم چراغونی کنن، جشن بگیرن، بریزن تو خیابونا، حمایت نکنه. همینه که برای ما ملت داریم جونمونه به خاطر اونا میدیم، پولمونه، زندگیمونه. آقای خامنه‌ای در راه اینا میریزه تو طبق اخلاص، ولی اینا یه دست درد کنم اینا نمیگم. کاملا درسته. آقای دلدار، ضرری که جمهوری اسلامی به ایران زده مجموعه تهاجم اسکندر و مغول و عرب هم نزده، یعنی آنچنان ضربه مالی به کشور زده، در واقع هر 10 سال یه چیزی نزدیک 1 تریلیون خرج رو دست ملت گذاشته، که از جنگ بگیرید، از اختلاس بگیرید، از فرار مغزها بگیرید، از آسیبایی که به محیط زیست زده بگیرید، یعنی اینا غیر قابل جبرانه. یعنی شما حسابشو بکنید، این جمهوری اسلامی در ظرف این 40 سال حداقل 4 تریلیون ضرر مالی زده به این کشور و همینجوری هم ادامه داره. یک دنیا ممنون جناب آقای بیژن مهر، سپاسگزارم از وقتی که در اختیار ما گذاشتید، سپاسگزارم از تماشاگران عزیز که تا این لحظه با ما بودن، ممنون جناب آقای امیر شهرتی کارگردان فنی گپ خودمانی با ستار دلدار در تلویزیون ملی پارس، و یک سپاس دارم، سپاس بیکران، و یک درود دارم، درود بی پایان در ایزد اکتا که به ما جان داد تا فدای ایران کنیم. از فلوریدا میامی با شما خدا خدا ایران ممنونم.